سلام، من حسام هستم. امروز قراره که یه گوشی خیلی هیجان انگیز رو با هم بررسی بکنیم. گلکسی زد فلیپ 3. هیجان انگیز گوشی رو داشته باشیم که خب مشخصاتش در حد پرچمدارها باشه و خب این امکان رو داشته باشه که اون رو تا بکنید توی جیبتون قرار بدید. اتفاقی که توی گوشی گلکسی زد فلیپ 3 افتاده و خب باید در نظر بگیرید که نسل‌های قبلی این گوشی هم قابلیت تا شدن رو داشتن، اما در حد پرچمدارها نبودن، اونقدر قوی نبودن که بخوام با پرچمدارها مقایسه بشن. باید بهتون بگم که قیمتش هم در مقایسه با قیمت عرضه شدن نسل‌های قبلی $400 کاهش داشته و این گوشی با قیمت $999 عرضه میشه و این نشون میده که سامسونگ قشنگ هدف قرار داده اون کسایی که میخوان برای گوشی پرچمدار بخرن و اخیراً اشاره کرده که توی همین 2 هفته‌ای که این گوشی و زد فولد 3 در کنار هم معرفی شدن 450,000 نسخه از اونها پیش خرید شده در مقایسه با 80,000 نسخه‌ای که توی گوشی گلکسی زد فولد 2 داشتیم. این نشون میده که چقدر استقبال زیادی نسبت به این دوتا گوشی صورت گرفته که خب توی این ویدیو من به گوشی گلکسی زد فلیپ 3 میپردازم. سعی میکنم توی ویدیو جداگونه زد فولد 3 رو هم پوشش بدم. از دیزاین اون شروع میکنم. بدنه‌ای که کلا فلزیه، خیلی ساخت خوبی داره، مثل تانک ساخته شده. این گوشی اصلا اینجوری نیست که حس اسباب بازی بهتون دست بده که بعد یه مدت باز و بسته کردن بخواد خراب بشه. پشت گوشی به وسیله شیشه گورلا گلاس ویکتس پوشونده شده و قرار نیست که خیلی زود آسیب ببینه. حالت مات داره، رنگ‌های مختلفی داره که میتونید برید خودتون ببینید. خیلی دیزاین شبیه گوشی گوگل پیکسل 2 XL، اونم اینجوری 2 تیکه طراحی شده بود. سمت راست گوشی پاور باتن رو داریم که با سنسور اثر انگشت یکی شده و دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. سمت چپ این گوشی درگاه سیم کارت قرار گرفته که خب میتونید یه دونه سیم کارت توی اون داشته باشید و خبری از جایگاهی برای مموری میکرو SD نیست. برای موقع خریدن باید دقت بکنید که یه نسخه 128 گیگابایتی رو برید سمتش یا نسخه 256 گیگابایتی رو. هر دوتای اونام با 8 گیگابایت رم عرضه میشن که خب واقعا عدد خوبیه. بالای گوشی خبری نیست. پایین گوشی پورت USB Type C رو داریم به همراه اسپیکر استریویی که برای این گوشی در نظر گرفته شده. کمک میکنه که خیلی حس لذت بخشی رو توی تماشای ویدیو یا گوش دادن به موزیک داشته باشید. این حالتی هم که گوشی تا میشه رو سامسونگ اسمش رو فلکس مود گذاشته که یه سری امکان بهتون میده که حالا بعداً برمیگردم بهش میپردازم. مهمترینش این حالت دوربین سلفیه که بهتون کمک میکنه راحت‌تر عکاسی سلفی رو انجام بدید. خب درباره صفحه نمایشون باید بهتون بگم که اندازه 6.7 اینچ، خیلی بزرگه، قشنگ مثل گوشی‌های نرماله. یعنی اصلا اینجوری نیست که شما یه گوشی تاشو رو دارید باهاش کار میکنید، حس گوشی معمولی رو بهتون میده و به نظرم چقدر فوق العاده است این که میتونیم یه صفحه نمایش OLED رو توی گوشی داشته باشیم که تا میشه. از نوع داینامیک AMOLED 2X و رفرش ریت اون 120 هرتزیه. بنابراین چرخیدن توی منوها خیلی روون انجام میشه و باید دقت بکنید که روشنایی اون نسبت به نسل گذشته افزایش پیدا کرده تا 1200 نیت و خب این باعث میشه جایی که نور زیاده خیلی راحت تر بتونید با گوشی کار بکنید. خیلی رنگ‌های سیاه عمیقی رو میتونید توی این گوشی داشته باشید. رنگ‌ها بسیار قدرتمندن، رزولوشنش فول HD و خوشبختانه از HDR10+ هم پشتیبانی میکنه. صفحه نمایش دومی که پشت گوشی قرار گرفته نسبت به نسل قبلی بزرگتر شده، 1.9 اینچ. از نوع AMOLED رنگ‌ها توش بسیار عالی ان و خب کارش اینه که نوتیفیکیشن ها رو به شما نشون بده و تعامل حداقلی که میتونید با اون رو داشته باشید. خیلی شبیه اسمارت واچ، یعنی دقیقاً همون کاری که اسمارت واچ براتون انجام میده رو این صفحه نمایش پشتی هم میتونه براتون انجام بده. و خب یه نکته بانمک اینه که وقتی دکمه پاور باتن رو 2 بار فشار بدید دوربین سلفی فعال میشه که میتونید به واسطه دوربین های اصلی عکاسی سلفی رو داشته باشید. برمیگردم به صفحه نمایش و این شیار باریکی که این وسط قرار گرفته اولش ممکنه اذیتتون بکنه، حداقل برای من اینجوری بود، ولی
بعدش دیگه چشم بهش عادت میکنه و خیلی فکر نمیکنم که مورد مهمی باشه. با یه باتری 3300 میلی آمپر ساعتی عرضه میشه این گوشی که خب یه قسمتش همین پایین قرار گرفته، یه قسمتش همین بالاست. به خاطر محدودیتایی که توی طراحی داشتم فکر میکنم که تونستن تا 3300 میلی آمپر رو قرار بدن که خب تا یه روز کامل رو باهاتون همراهی میکنه. ممکنه انتهای روز لازم باشه که دوباره اون رو به شارژ بزنید. توی جعبه شارژری وجود نداره ولی خب با یه شارژر 15 واتی میتونید اون رو شارژ بکنید که چیزی اولوش 1.5 ساعت طول میکشه تا از 0 تا 100% گوشی زد فیلیپ 3 شارژ بشه. چیپست اسنپ دراگون 888 توی اون قرار گرفته که واقعا یه چیپست بروز قشنگ توی پرچمدارا این چیپست رو داریم و میتونید انواع اقسام اپلیکیشن ها و گیم ها رو باهاش اجرا بکنید بدون اینکه کوچکترین مشکلی متوجه اون باشه. فقط یه نکته‌ای که من یه مقدار باهاش مواجه شدم این بود که یه مقدار گوشی گرم میکنه، مخصوصا این قسمت بالاییش. حالا نمیدونم به خاطر این مدل اولیه‌ای که دست من این اتفاق میفته یا قراره که توی آپدیت های بعدی حل بشه، ولی خب دونستن این موضوع هم بد نیست که یه مقدار دمای گوشی افزایش پیدا میکنه وقتی که اون اپلیکیشن های خیلی سنگین اجرا میشن یا به مدت طولانی گیمینگ رو میخواید باهاش انجام بدید. وگرنه خب خیلی تجربه روانی رو بهتون میده و قشنگ با یه گوشی پرچمدار طرف این که سرعتش خیلی بالاست. میرسم به دوربین های این گوشی. کلا 3 تا دوربین داره، 2 تا دوربین این قسمت قرار گرفتن که یکیش دوربین واید، یکیش دوربین اولترا واید. هر دوی اونها 12 مگاپیکسلی ان و میتونید عکسای خیلی خوبی رو با اونها ثبت بکنید. شارپنس و داینامیک رنج قابل قبولی رو دارن. تمام اون امکاناتی که از یه گوشی پرچمدار انتظار دارید رو سامسونگ توی این گوشی قرار داده. در حد گوشی S21 اولترا نیست اصلا لول عکاسیش، ولی خب کارتون رو راه میندازه. باید دقت بکنید که لنز تلفوتو نداره و اگه دوست دارید که این سبک از عکاسی رو تجربه بکنید باید برید سمت یه گوشی دیگه. دوربین سلفیش هم 10 مگاپیکسله و میتونید خیلی عکاسی خوبی رو باش انجام بدید. این فلکس مودی هم که اول ویدیو بهش اشاره کردم خیلی کمک میکنه که بتونید مکالمه‌های تصویری خیلی راحت و خوبی رو باش برگزار بکنید بدون اینکه بخواید یه استندی رو استفاده بکنید ازش یا یه سپایه رو ازش استفاده بکنید. خیلی راحت خود گوشی رو قرار میدید و کارتون رو پیش میبرید. بعضی از اپلیکیشن ها هم برای این حالت اپتیمایز شدن یا بهینه شدن که اون پایین یه پنل رو بهتون میدن و قسمت اصلی اون اپلیکیشن هم قسمت بالایی قرار میگیره که خب مثلا دوربین همین گوشی هم این حالت رو داره. قسمت بالایی تصویر رو میبینید و قسمت پایینی تمام اون کنترل هایی که میتونید روی اون عکس یا ویدیو اعمال بکنید. صحبت از ویدیو شد و رزولوشن 4K و ماکسیمم سرعت 60 فریم بر ثانیه که میتونید به وسیله این گوشی باهاش تصویربرداری رو انجام بدید و باید دقت بکنید که دوربین اصلی این گوشی لرزشگیر اپتیکال داره که بهتون ویدیوی نرم و روونتری رو میده. یه نکته دیگه هم که می‌خواستم بهش اشاره بکنم اینه که وقتی می‌خواید با این صفحه نمایش پشتی عکاسی سلفی رو انجام بدید، درسته که جزئیات بیشتری رو خواهید داشت ولی خب نسبت ابعاد 1:1 یا یه عکس مربع بهتون میده که توی ستینگ نمیتونید اون رو تغییر بدید. در نهایت باید بهتون بگم که این گوشی زد فیلیپ 3 میتونه انتخاب خیلیه باشه، مخصوصا اونایی که دنبال یه گوشی در حد پرچمدارها میگردن انقدر که سخت افزار خوبی برای اون در نظر گرفته شده. حتما توی کامنت ها بنویسید که نظر شما راجع به گوشیایی که تا میشن چیه و به نظرتون بخشی از آینده بازار گوشی‌های همراه تشکیل میدن یا نه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.